درود بر همراهان جان. در خدمت شما هستیم با ویدیوی بررسی شکار RQ-170 سنتینل. 13 آذر ماه سال 1390 روزی بود که RQ-170 سنتینل در آسمان ایران توسط نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران شکار شد. قبل از شروع این مبحث اشاره به دو نکته حائز اهمیت خالی از لطف نیست. یک، به دلیل اختلافاتی که در تایید صحت شکار توسط ارتش یا پاسداران انقلاب اسلامی می باشد، به جای استفاده از نام ارگان مشخص به صورت کلی به نیروهای مسلح ایران اشاره می کنیم. هرچند که نظرات متفاوت است و بعضی کل عملیات را منسوب به یک نیرو و دیگری معتقدند که عملیات حاصل کار گروهی بین ارتش و پاسداران بوده است، اما بر اساس منابع اطلاعاتی بنده این شکار توسط ارتش جمهوری اسلامی ایران صورت گرفته است. 2. برای شکار این پرنده هزاران فرضیه میتوان تعریف کرد، از سقوط به دلیل نقص فنی در افغانستان و تحویل آن به ایران توسط نیروهای افغان، یا سقوط به دلیل نقص فنی در ایران و غیره. اما رسالت ما این است که شکار را از لحاظ فنی بررسی کنیم تا متوجه شویم که آیا پهپادی که در آسمانها در هر نقطه ای از دنیا پرواز می کند را می توان به این صورت شکار کرد یا خیر. طبق مستندات نزدیکترین فرضیه ها را آماده بررسی و دو مورد از بهترین فرضیه ها که بر پایه مستندات علمی تکنولوژی هستند را برای ارائه آماده کردیم. در ابتدا به روش های شناسایی سنتینل در آسمان می پردازیم. شناسایی چشمی. شکی نیست که پهپاد RQ-170 در ابتدا شناسایی عینی شده است، یعنی یک یا چند نفر مردم عادی یا نظامی این پرنده را در منطقه نزدیک به تایباد یا اطراف آن رصد کردند و گزارش وجود این پرنده در آسمان را به مقامات نظامی ارسال کردند. شناسایی اپتیکی و راداری. پس از گزارشات، نیروهای مسلح این منطقه را مجهز به دیدبان اپتیکی و راداری دقیق‌تر و بیشتر کرده و سپس در تاریخ‌های مختلف حرکات این پهپاد نزدیک به مرز ایران و داخل مرز ایران کاملا رصد شده است و احتمالاً توسط جاسوسان پایگاه این پهپاد در افغانستان شناسایی شده است. مشخص نیست که رصد اپتیکی با چه سامانه‌ای صورت گرفته است، اما رصد راداری به کمک رادار وستوک روسیه انجام شده است. بر طبق تحقیقات، منابع اطلاعاتی و استعلام‌های من، در سال 88 یا 89 سامانه وستوک به ایران تحویل داده شده است. وستوک یک رادار VHF دیجیتال جامد متحرک برای تشخیص اهداف هوایی است. این رادار توان اجرای عملیات در دو حالت مستقل و اتوماسیون را داراست. وستوک قادر است بامبر بیدو را در حال چرخش در برد 255 کیلومتری شناسایی کند، از آنجا که شیپ کلی و فریم سنتینل و بامبر بیدو حدوداً یکسان است. میتوان استدلال کرد که این رادار توان شناسایی پهپاد سنتینل را در زمان چرخش دارا می باشد. با شناسایی راداری این پرنده، سیر حرکتی آن در مدت زمان طولانی به مدت حداقل 3 ماه رصد شده است. ایجاد حساسیت. بر اساس شواهد به دست آمده پس از شناسایی پرنده و تحقیقات گسترده، تیم تحلیل و برنامه ریزی این عملیات قویاً معتقد بودند که مأموریت سنتینل رصد و تحلیل تحرکات نظامی کشور ایران است. همزمان با همین موضوع ویدیوهایی در شبکه‌های مجازی مانند فیسبوک منتشر می‌شد که قطار و تریلی‌هایی شامل ادوات زرهی به سمت شرق کشور حرکت می‌کنند. احتمالاً اینجا به جای تجهیزات برای ایجاد حساسیت بیشتر در بررسی‌های سنتینل و حضور پررنگتر این پهپاد با مداومت پروازی بیشتر در آسمان ایران بوده تا شانس نیروهای مسلح ایران در شکار این پرنده افزایش یابد. همین رویه و سیاست در شکار پهپاد اسکن ایگل نیز اتخاذ شد. شنود مواد رادیواکتیو بزرگترین وظیفه اسکن ایگل است. پس از کشف پرواز اسکن ایگل در آسمان ایران، منطقه‌ای عمدن آلوده به مواد رادیواکتیو شد تا توجه اسکن ایگل به محدوده مورد نظر بیشتر و پروازهای شناسایی افزایش یابند. پس از چندین دوره پرواز اسکن ایگل در این منطقه، این پرنده در عملیاتی با تورهای نت ریکاوری شکار شد.
در ادامه میپردازیم به فرضیه های شکار. در این ویدیو 2 فرضیه شکار مطرح خواهد شد. هر 2 فرضیه بر اساس سازوکار جمینگ و GPS اسپوفینگ می باشند. اما برای کسب درک بهتر از نحوه کارکرد GPS اسپوفینگ لازم است ابتدا آشنایی جزئی با این مبحث داشته باشیم. حمله جعل GPS تلاشی است برای فریب یک گیرنده GPS که با پخش سیگنال های کمی قوی تر از ماهواره های GPS اما با همان ساختار شبیه به مجموعه‌ای از سیگنال های طبیعی GPS صورت می گیرد. از آنجا که مدت زمان خاصی نیاز است تا امواج از ماهواره به سیستم دریافت کننده GPS برسد، یک حمله موفق نیازمند آن است که حمله کننده از موقعیت دقیق هدف باخبر باشد تا بتواند از تأخیر ماهواره استفاده کرده و امواج جایگزین شده خود را برای دریافت کننده هدف جعل کند. همانطور که در این ویدیو مشخص است، خودرو از سمت چپ جاده حرکت کرد، اما GPS مسیر سمت راست را نشان می‌دهد. اما در موضوع شکار RQ170 جمینگ یعنی قطع کردن ارتباط ماهواره با پرنده به کمک اسپوفینگ آمد تا به هیچ عنوان امکان برقراری ارتباط بین پرنده و اپراتور وجود نداشته باشد. این امکان وجود دارد تا در صورت قطع ارتباط با ماهواره به هر دلیلی پرنده با استفاده از سامانه اینرسی به موقعیت خود بازگردد. اما چرا سنتینل از اینرسی برای بازگشت به پایگاه خود استفاده نکرد؟ در ادامه پاسخ این سوال را خواهیم داد. فرضیه اول، پرواز تا اتمام سوخت و فرود امن با پاراسایل. در اولین فرضیه شکار، طبق تصویری که مشاهده می کنید، پس از جمینگ و قطع ارتباط سنتینل، لینک ستکام و GPS با ماهواره، حمله توسط اسپوفر آغاز شد. سیگنال GPS شبیه سازی و جعل شده توسط اسپوفر به سنتینل ارسال شده و موقعیت جعل شده برای این پرنده شبیه سازی و تایید شد. سنتینل آنقدر در موقعیت پرواز کرد تا بعد از اتمام سوخت به روش پاراسایل ریکاوری در منطقه‌ای فرود امن بیاید. از آنجا که لینک ستکام قطع شده بود و پرنده نمیتوانست شرایط خود را به پایگاه هدایت کننده اعلام کند، این اتفاق محتمل است. اما 3 ایراد به این فرضیه وارد است که با هم بررسی می‌کنیم. طبق بررسی‌های به عمل آمده، تمام پرنده‌های هایتک آمریکایی به هدایت اینرسی مجهز هستند. در صورتی که ارتباط GPS آنها قطع شود، با هدایت اینرسی می‌توانند منطقه خود را شناسایی و به سمت نقطه امن حرکت کنند تا ارتباط مجدداً برقرار شود. اما چرا این اتفاق نیفتاد؟ چون ایران سیگنال GPS را با اسپوفر جعل کرده بود و پرنده فقط لینک ستکام خودش را از دست داده میدید و کامپیوترهای پرنده تحلیل میکردند که به سمت پایگاه خود در حال حرکت هستند، به همین دلیل به حالت اینرسی سویچ نکرد. 2. مدت زمان پرواز چقدر بود که سوخت تمام شود؟ همانطور که در ابتدای ویدیو عرض کردم، ایران با کشف مأموریت این پهپاد آن را به منطقه حساس کرده بود و طبق ابعاد پهپاد هر متخصص هواگردی متوجه می شود که این پهپاد احتمالاً چقدر سوخت حمل می کند و چقدر مداومت پروازی را در اختیار دارد. شاید عملیات اسپوفینگ 2 ساعت زمان برده باشد تا سوخت پهپاد تمام شود و این پرنده در یک منطقه به صورت دایره‌وار با تحلیل این که به سمت پایگاه خود برای فرود در حال حرکت است پرواز کرده باشد. 3. در صورتی که مدت زمان عدم اتصال پرنده به ماهواره زیاد بوده است، چطور امریکا اقدامی نکرد؟ 2 جواب برای این سوال وجود دارد. جواب اول این است که در منطقه رصد شده توسط سنتینل، اپراتورها تجهیزات اسپوفینگ و جمینگ ندیدند، یعنی احتمال همچین موردی را در برنامه نداشتند. پس فکر می‌کردند به دلیل مشکلات سیگنالی، چه مشکل فنی در پهپاد، چه مشکل منطقه‌ای در ارسال و دریافت سیگنال، ارتباط قطع شده است. و جواب دوم اینکه احتمال دارد در این برنامه و در این مدت زمان چند بار کاملا عمدی جمر قطع شده و اتصال پهپاد به صورت موقت و پارازیتوار که موجودیت و سلامت آن را برای اپراتورها تایید کند به ماهواره ایجاد شده باشد. مستندات پاراسایل ریکاوری. برای اثبات پاراسایل ریکاوری
مستندات زیر وجود دارد. طبق تصویری که مشاهده می‌فرمایید که با فلش قرمز رنگ نشانه گذاری شده، بالای موتور پهپاد که دقیقاً در مرکز آن میباشد نقطه مشکوکی وجود دارد. این نقطه مشکوک که دریچه مستطیل شکل است با چسب اتصال پیدا کرده و دقیقاً چسبی که آن منطقه را پوشش داده است در فلش زرد رنگ بال را هم به بدنه اتصال داده است. این فرضیه بسیار قوی است که برای این پرنده پاراسایل ریکاوری برای ایجاد ایمنی در زمانی که به هر دلیلی سوخت یا موتور خود را از دست بدهد طراحی شده است. از اینجا میتوان نتیجه گرفت پس از اتمام سوخت سنتینل در آسمان ایران با شیوه پاراسایل ریکاوری فرود آمده. فرضیه دوم، اسپوفینگ و جعل محل فرود. فرضیه دوم شکار باز هم به اسپوفینگ یا جعل نقطه GPS برمیگردد، اما نحوه عمل کرد متفاوت است. در این فرضیه همانطور که در تصویر مشاهده می‌کنید، پهپاد از نقطه مشخصی با طول و عرض جغرافیایی مشخص که پایگاه هوایی قندهار است به پرواز درآمده و قرار است در همان نقطه فرود بیاید. یعنی از پایگاه پرواز کرده، به منطقه عملیاتی رسیده و پس از اتمام عملیات جاسوسی قرار است مجدداً به همان پایگاه برگردد. با این شرایط که واحد عملیات نیروهای مسلح ایران از نقطه دقیق نشست و برخاست سنتینل خبر داشتند، به راحتی می توانستند طبق الگوریتم موجود در تصویر نقطه جغرافیایی پایگاه سنتینل را در خاک ایران به توسط اسپوفر جعل کنند و سنتینل با احراز هویت جعلی پایگاه در منطقه‌ای با مختصات پایگاه خود فرود بیاید. به این فرضیه نیز دو ایراد وارد است که با هم بررسی می‌کنیم. 1. چرا آدرس یک فرودگاه برای این پرنده جعل نشد تا فرودی با آسیب کمتر داشته باشد؟ مشخصاً هیچ باند فرودی منطبق با باند فرود پایگاه قندهار در ایران وجود ندارد تا با این دقت موقعیت جعلی برای پهپاد ارسال کرد. ضمن اینکه موقعیت‌ها هنگام جعل با اسپوفر فرضی ارسال می‌شوند و اصلاً فرصتی نیست تا موقعیت جعلی با تطبیق و اصلاحات ویژه برای یک فرود امن تهیه شود. و نکته آخر اینکه اگر بر فرض باند فرودی مشابه باند فرودگاه قندهار در ایران وجود داشت، تنها یک خطا نیاز بود تا پرنده هنگام فرود از باند خارج شده و به ادوات فرودگاه ایرانی برخورد کند و فاجعه‌ای رخ دهد. 2. در صورت فرود پهپاد در نقطه جعلی، واحد عملیات نیروهای مسلح چگونه موفق به کشف موقعیت شد در صورتی که موقعیت جعلی بوده و مکان فرود مشخص نبوده؟ باید گفت که در تمام طول عملیات قطعاً به صورت اپتیکی تمام تحرکات پهپاد رصد می شده. ضمن اینکه فرضیه حضور جنگنده در آسمان برای رهگیری دقیق‌تر بسیار بسیار محتمل است. مطلب آخر، سلف دستراکت یا همان خود تخریبی در سنتینل. بر اساس تحقیقات من تا سال 2010 مواد منفجره داخل هواگردهای جاسوسی یا پرندگان های تک نصب میشد تا در صورت لزوم با انهدام عمدی جنگ افزار مانع از نشر اطلاعاتی آن و دستیابی دشمن به فناوری‌های محرمانه شود. اما این موضوع از سال 2010 شکل دیگری به خود گرفت و در تجهیزات الکترونیکی به کار رفت که انواع مختلفی را در بر می‌گیرد. نمونه‌ای که در ویدیو می‌بینید تخریب سیلیکونی میباشد که وقتی دستور به قطعه مخرب داده می‌شود با ایجاد گرما و حجم گرفتن باعث تخریب آیسی ها، سی پی یو ها و باقی اجزای الکترونیکی حیاتی یک برد الکترونیکی می شود تا نیاز نباشد چند کیلوگرم مواد منفجره در یک هواگرد استفاده شود. در نتیجه اگر سلف دستراکت در سنتینل استفاده شده باشد قطعاً از این نوع بوده و در قطعات الکترونیکی آن وجود داشته است، نه اینکه مواد منفجره در بدنه پهپاد جایگذاری کنند تا در موقع لزوم آن را منهدم کنند. از آنجا که استفاده از مواد منفجره در بدنه هواگرد ریسک بالایی به دنبال دارد، روش تخریب الکترونیکی مرسوم‌تر از روش سلف دستراکت انفجاری است. زیرا نصب مواد منفجره در بدنه ممکن است به دلایل ناخواسته و حتی جزئی مثل فعال شدن خودکار یا برخورد سائقه کل هواگرد را به کام نابودی بکشاند. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت کافی برده باشید و پیج UAV ارمی را
به دوستان خود معرفی کنید.